الهی با امید تو. دوستان سلام، به نیو ویو خوش آمدین. اگر همراهیمون بفرمایید که به ما بسیار افتخار میدید و امیدوارم به هر حال ماحصل آنچه که تقدیمتون میشه مثمر ثمر واقع بشه. سلام، خیلی خوش آمدین آقای توفیق رضای عزیز. قربون شما، مرسی. منم خیلی خوشحالم که تو برنامه شما لطف دعوت دارید. شدم. خیلی ممنون. باعث افتخار. خواهش میکنم. مرسی از محبتتون و اینکه تشریف آوردین. مایلیم بیشتر شما رو بشناسیم. من تقریبا از 19 سالگی درگیر همین شغل هستم. سال 78 بود که وارد در حقیقت حوزه مطبوعات شدم با نوشتن نقد فیلم و 21 سالم که بود دستیار آقای تقوایی شدم سر فیلم زنگی و رومی که متاسفانه ناتمام موند. نقش فیلم تو فیلم نقش رومی هم من بازی میکردم. جدی؟ و سابقه بازیگری اونم جلوی درون آقای تقوایی ناتمام. تجربهش که خیلی تجربهش واقعا خیلی گرانبها بود برای من و تقریبا هولوش 10 سال برنامه‌های سینمایی تلویزیون رو کار کردم، مثل برنامه سینما 4، مستند 4، سینما 1. به عنوان کارگردان، هم کارگردان، هم نویسنده، هم تدوینگر. درسته، زنده باد. سلامت باشید. بعد دیگه بعد از این دوره‌ای که به نظرم خیلی طولانی شد، به نظرم نمیدونم چرا، دیگه اون دغدغه‌های فیلمسازی رو بیشتر شروع کردم. چند تا فیلم مستند ساختم و بلند، بله، که تو جشنواره سینما حقیقت هم بود. بعد از اون دیگه فیلم کوتاه سیاه سرفه فیلم اولم بود به لحاظ داستانی، زنده که سال 94 بود فکر کنم کار کردیم با خانم مقدمی و آقای تمامی. تجربه خوبی بود. خب منم خیلی دیگه زیادی تجربه کرده بودم. دیگه لازم بود یه جا خرجش کنی. آره. و بعدش هم فیلم، بعد 2-3 سال بعدش هم فیلم ورن و الانم توی استیشن بعد سرمایه گذاری هستیم برای فیلم بلند. فیلم بلند. 19 سالگی گفت. بله، الان پیش از 42 سالم. خب ماشاءالله بهتم نمیاد مثلا. سلام. عرض به حضورت که اون گرایش اولیه در اون 19 سال اول زندگی چی بود که سوق داد تو رو به این فضا و به این دنیای سینما یا نقد فیلم یا اینجور چیز؟ من از 7 سالگی عاشق سینما بودم. یعنی به پسر خالم همیشه منتظر بودم آخر هفته بشه و ما بریم سینما فیلم ببینیم. اول دبیرستان که از کارگردانی رفتم و تقریبا وقتی که شروع کرده بودم 5-6 سالی بود که دیگه خیلی جدی درگیر تئوری‌های سینما بودم. هر ماه منتظر بودم مجله فیلم بیاد بخونم. جالب. آره. خیلی از بچگی واقعا این علاقه اصلا این گرایش اصلا وجود داشته. بله. بریم از در واقع لحظه‌ای شروع بکنیم که ایده شکل گرفت تا رسیدن به فیلم نامه. ایدهش از زندگی خودم بود. جدی؟ پس بر اساس یک ماجرای واقعی؟ تا حدی. خب. من پسرم 1 سالش بود که یه شب خیلی بعدو گذروندم. آره، حالش بد بود، سرفه میکرد و توی بیمارستان شبانه روزی بردمش و دکتر اونجا گفت سیاه سرفه است. آره. بعد یه بحران‌هایی به وجود اومد، من باورم نشد و صبر کردم چون تعطیل بود، صبر کردم تا دکتر خودش ببینتش و بعد داشتم فکر میکردم اگر این ماجرا واقعیت میداشت، یعنی من باور میکردم و میرفتم سراغ این که سیاه سرفه است، چه اتفاقایی میفته. بقیهش دیگه تخیل خودم بود. ولی خب خوشبختانه نبود اون سیاه سرفه برای پسرتون. الان کسی سیاه سرفه نمیگیره. آره دقیقاً. ولی خب اون تشخیص در واقع چجوری بود واقعا؟ کی به همون توی دکتر بی‌مسئولیت. عجب. پس اون دغدغه باعث شد، اون اتفاق باعث شد که این ایده شکل بگیره. و تا رسیدنش به فیلم نامه چقدر طول کشید؟ خودتون نوشتین؟ بله. من البته ایده اولیه‌اش رو نوشتم، سناریو اول رو من نوشتم، در حقیقت بازنویسیشو خانم اسمیخانی کرد، مریم اسمیخانی. بله.
تجربه‌های قبلیتون در پیدا شدن حالا سرمایه این فیلم و حالا تهیه کننده و اینا؟ سرمایه این فیلم خودم جور کردم، سرمایه فیلم بعدیم هم خودم جور کردم. و فکر میکنم که باید سرمایه فیلم بلندم خودم جور کنم. اگه بیزینس پردرآمد دیگه در کنار کار داشته باشی یاره چرا که نه، ولی خب نه خیلی کار سختیه. آره من الان فقط چند سالیه که دارم تیزر میسازم، تیزر تبلیغاتی میسازم، ولی جور کردن سرمایه به نظرم مثلا حالا که صحبتش شد واقعا الان دیگه واقعا هم برای فیلمسازای فیلم کوتاه یه کار خیلی سختیه و امیدوارم که حالا با توجه به حمایت‌هایی هم که از شما دور شنیدم امیدوارم اتفاقای خوبی بیفته. به هر حال آدم‌هایی که دغدغه دارن و دلشون میخواد که حمایت کنن یک نوع از سینمایی که خود اون سینما هم دغدغه‌منده، حالا اول از همه ممکنه نگاهش به گیشه نباشه ولی خب چه بهتر که باشه. اونم کلا الان شرایط خوبی برای در حقیقت فیلم‌های مستقل خیلی نیستش، ولی امیدوارم که با در حقیقت اراده هایی که وجود داره به صورت فردی، حالا نه سازمانی و دولتی و اینا، اتفاقای خوبی بیفته، چون من به نظرم سینمای ما پتانسیل بیشتر از اینا داره. 100%. اساساً شاید حالا این سخت بودن جذب سرمایه برای تولید فیلم کوتاه یا مستقل برمیگرده به نگاه و تلقی که از این دو نوع سینما وجود داره. شاید مثلا میگن سینمای مستقل انگار این جدیتی پشت این عنوان نیست، یا فیلم کوتاه انگار مثلا در واقع فیلمی برای دستگرمی و به قول معروف هیچ وقت خیلی جدی بهش نگاه نمیشه، در حالی که به نظرم واقعا جدیه. پای و اساس در واقع بنیانهای فکری یک کارگردان یک فیلمساز رو داره از همون اول نشون میده، بنا میکنه و خط سیر داره براش تعریف میکنه، بنابراین خیلی جدیه. و همون تلاشمون هم در واقع این هستش که با ارائه این آثار، همونطور که من خودم به حال به عنوان یک سینماگر پی بردم به جدی بودن فیلم های مستقل و فیلم های کوتاه، امیدوارم بتونیم این نگاه رو جا بندازیم که واقعا جدیه. یعنی شاید با یک نگاه جدی‌تر وقت دیگه جذب سرمایه برای تولید فیلم کوتاه یا مستقل دیگه انقدر همیشه بزرگترین دغدغه فیلمسازها نباشه. به هر حال اون بخش اصلی که من فکر میکنم فرهنگو میسازه، یعنی تو همه جای دنیا حالا اسپانسرشیپ هایی هستن که حمایت میکنن، منتها اینجا یه ذره هنوز شرایط جا نیفتاده، ولی من به نظرم سینمایی که دغدغه‌مند، سینمایی که فقط روی فرمول فروش بنا نشده، در حقیقت خورده فیلم هایی که کم کم به وجود میاد فرهنگ رو میسازه. دقیقا همینطوره. بله، به هر حال برسیم به اون بخش جذاب حضور جذاب سرکار خانم شبنم مقدمی و آقای کوروش تمامی عزیز، دو تا از بازیگرای خوب و در واقع بزرگنام حال حاضر سینمای کشورمون. به هر حال حضور عزیزان عرصه حرفه‌ای در فیلم‌های کوتاه به غنا و عیار خب فیلم‌ها خیلی کمک میکنه و به همون جدیت بخشیدن به این نوع از سینما. فیلمنامه‌ای که خب طبیعتاً جذاب بود و ادامه ماجرا. من خب همیشه معتقدم که سینما باید ساختار حرفه‌ای شو داشته باشه. بازیگرم برای من بازیگر حرفه‌ای مهمه توی هم فیلم کوتاه، حالا بلند که به تب باشه. به همین دلیل یه مقداری گشتم دنبال بازیگر و خانم مقدمی رو انتخاب کردم اول از همه. یک اتفاقی که افتاده بود اون سال، من سناریو رو فرستادم خدمت خانم مقدمی و همزمان شد تقریبا با جشنواره فجر اون سال و خانم مقدمی جایزه سیمرغ گرفتن. قبل از اینکه خبر به من بدن که سر این فیلم میان یا نه، جایزه سیمرغ دومشون رو گرفته بودن. من دیگه دست و پام می‌لرزید که زنگ بزنم، گفتم دیگه الان قبول نمی‌کنه. تماس گرفتم خدمتشون و
واقعا شما حالا حتما کار کردید و واقعا ایشون انسان بسیار والا و آزاده‌ای هستن. من هنوز ارتباط دارم باشون و دوستیم با هم واقعا. اومدن دفتر من و به من گفتن تو چی کار کردی تا حالا؟ گفتم من داستانی تا حالا کار نکردم. گفت ولش کن، اومدم خودتو ببینم. بعد از خوندن فیلم نامه. بله. گفت آره ولش کن، اومدم خودتو ببینم. برای من انرژی کارگردان مهمترین چیز بود. یه چند تا کار البته مستندا و حالا موزیک ویدیوها، کارهایی که کرده بودم اون نشون دادم. به من گفت آدم خوش سلیقه‌ای هستی، کار خوبی میشه. و بعد از اینکه من سیاه‌سرفه آخه یه جایزه‌ای هم توی اسپانیا گرفت. بعد از اینکه من تو اسپانیا جایزه گرفتم، واقعا اولین نفرشون زنگ زدن، گفت نگفتم کار خوبی میشه. آقای تهامی هم من تقریبا 2 سال قبلش یه برنامه تلویزیونی داشتیم کار میکردیم که ایشون مجریش بودن به اسم کرانه که راجع به موسیقی و هنرهای تجسمی بود تو شبکه 4 و من کارگردانش بودم. دیگه از اونجا ارتباط دوستی با هم داشتیم و ایشون هم سر فیلم رگ خواب بودن که خب به هر حال فیلم درخشانیه توی کارنامه‌شون و به هر حال فیلم خوبی بود و اونجا هم برای من سختیش این بود که الان کوروش قبول میکنه نمیکنه، ولی خب خوشبختانه شانس یار من بود. آخه دوستان به خصوص حالا به هر حال من با آقای تهامی هم افتخار همکاری داشتم، با خانم مقدمی نداشتم، ولی واقعا انسان‌های شریف و دوست داشتنی هستن. یعنی واقعا سر کارم که باشون همکاری میکنی از شخصیت و مرامشون واقعا آدم لذت میبره. یه اتفاقی که افتاد، حالا راجع به شخصیت و مرامشون گفتین، فیلم که تموم شد ما 5 روز فیلم برداری داشتیم. 2 روز بعد خانم مقدمی تماس گرفت، گفت رافکاتی زدی، کاری کردی؟ گفتم بله من دارم انجام میدم. گفت اگه پلانی چیزی جا مونده به من بگو. خانم مرسی. اگرم جا مونده باشه دیگه الان دوربین و تجهیزات هم پس دادیم و دیگه در حال نه واقعا خب حس همکاری و همراهیشون میرسه. تصویر برداری خوبی هم داشت کار. بله. بله مسعود امینی تیرانی عزیز، سالها بود ما با هم کار مستند میکردیم، هم دوستی داشتیم. تقریبا از اون برنامه‌های تلویزیونی ما با هم دوستی داشتیم و مسعود به نظرم یکی از با استعدادترین و درخشانترین فیلم بردارای حال حاضر سینمای ماست و کارهای درخشانی هم انجام داده چند سال اخیر و خیلی تجربه خوبی بود. منتها یه تلخی برای خود مسعود داشت، برای اینکه ما شب کار بودیم، روزا سر فیلم بود. بعدش 24 ساعت. بله خیلی واقعا لذت اصلی این گفته بیشتر همینه که و اینجا شاهد هستیم دیگه. بچه‌ها همیشه میگن آقا همه رفتیم عشق و علاقه و رفاقت، مثلا 2 روز بیشتر وقت نداشتیم، 23 ساعت مثلا 22 ساعت کار کردیم. خیلی جالبه بالاخره. یعنی اینا اون حسای نابه. اینا اون حس. کار صدا بردارتون هم سخت بود و همه نویزی که شما به عنوان کارگردان براش تدارک دیده بودی. بله خیلی کار سختی بود و احسان عزیز، احسان شفیعی، یادمه که پشت اون ماشین طوری میخوابیده بود، حالا عکساش هم هست، یه همون گفتیم یخ نزنی چون تو زمستون هم بود و این ماشین هی تو این بولوار میرداماد میچرخید، ما پلانای مختلف میگرفتیم. سخت بود کارش تو بخش ماشین مخصوصا، خیلی سخت بود. تدوینشو فرناز روشنایی انجام داد که خوب بود. آره کاندید بهترین تدوینم شده بود اون سال تو جشنواره فیلم کوتاه. زنده باد. گفتین که سیر بعد از ساخته شدنش در جشنواره اسپانیا که باز بهتون تبریک میگم. به هر حال مرسی، متشکرم. ممنون که کاری میکنید که اسم سرزمینمون در اقصا نقاط دنیا به هر حال شنیده میشه. برای پخش داخلی و ایناش که در واقع دیگه یعنی دستاوردش تا الان فقط همون جشنواره اسپانیا بود. برای داخلی که فکر می‌کنم 2 سال پیش بود که توی هنر و تجربه اکران شد، توی پکیجی که
تو تابستون هنر و تجربه بود به اسم اکران تیرگان، سیاه‌سرفه 3 ماه تقریبا پخش شد و من با این فیلم حالا چرخیدم شهرهای مختلف و تو جلسات نقد و بررسی با تماشاگرها مستقیم صحبت میکردیم به طور خیلی در واقع محدود دیگه. هنر و تجربه که خب به هر حال محدودیت‌های خودشو به ذات داره دیگه، ولی خب همون قدری هم که برای فیلم کوتاه آدم‌ها می اومدن و برخوردایی که با فیلم می‌دیدم برای من جذاب بود، تجربه خوبی بود که تو شهرستان‌های مختلف با آدم‌ها درگیر فیلم می‌شدیم و چیزهایی می‌شنیدم از فیلم که خیلی جالب بود برای خودم که تصورش هم نمی‌کنم. هزینه‌ام که حسابی برده بود و دیگه بالاخره اون شادی بعد از بازی و اینا رو که دیگه همه رو تدارک کار شدن دیگه در واقع. امیدوارم که به هر حال نتیجه خوبی ازش بگیری. در شرایطی هستیم که شاید به صورت گسترده تری انشالله امکان دیدن این فیلم و فیلم های دیگه مهیا بشه و امیدوارم بازتاب و بازخورد خوبی. خودت پیش بینی چی از بازخورد تماشاگر؟ من بازخوردهای خیلی خوبی دیدم از فیلم، یعنی حتی تو اون پکیجی هم که بود بچه‌ها تصمیم گرفتن فیلم منو فیلم آخر بذارن که میگفتن تماشاگر حداقل با یه حال خوبی بیاد بیرون، ولی بازخوردها واقعا بازخورد خوبی بود. همه تقریبا اکثر چیزهایی که من میشنیدم حکایت از این داشت که این یه فیلم کوتاه نیستش و استانداردهای یه فیلم بلندو داره و این بر من خب باعث افتخار. در این استانداردها رو البته به لحاظ تکنیکی و ساختاری در چند اثر از همین بچهای خوب فیلم کوتاه من دیدم و به نظر میاد اصلا در واقع دیگه فاصله خیلی کیفی بین فیلم بلند و فیلم کوتاه یعنی مقداری کمتر شده. خیلی. آره. بله. به هر حال امیدوارم برات نتایج خوبی به همراه داشته باشه. متشکرم. و در واقع برسیم به یه روزگاری که هم مثلا همین فیلم کوتاه ایجاد کننده مقدمه ساخت فیلم بلند برای کارگردانش باشه، برای هر کار. فکر می‌کنی خودت اینطور باشه؟ این فیلم میتونه برای تو تهیه کننده فیلم بلندت رو به هر مقام بیاره؟ بله، من فکر میکنم که اگر اراده ای از سمت سرمایه گذارا باشه حتما اینطور خواهد بود و منم قصه های خوبی دارم برای فیلم. یک مطلب دیگه هم که من حالا در آخر این برنامه بگم، روی سخنم با صاحبان سرمایه، حالا به هر حال سرمایه گذاران فیلم و اساسا صاحبان برند هاست که با همکاری با چهره‌های شاخص سینمایی در واقع به این شکل دارن با این حرفه ارتباط برقرار میکنن. یه پیشنهادی که من همیشه برای این عزیزان داشتم این بوده که واقعا به ایجاد یک هویت فرهنگی در کنار حالا اصطلاحاً بیزینس خودتون خواهش می‌کنم فکر کنید و جدی بگیرید این موضوع رو و شاید امکانش باشه که بخشی از بودجه‌های کلانی که صرف تبلیغات میکنید در سال بتونه اختصاص پیدا بکنه به ساخته شدن یک سری در واقع فیلم هایی که میتونه آینده خوبی داشته باشه و به نوعی سهم فرهنگی خودمون رو بتونیم تو این جامعه ادا بکنیم. اینم ایده بدی نیست و ضمناً به نظرم برای صاحبان برندها میتونه در واقع مقبولیت و مشروعیت بیشتری به همراه داشته باشه. اگر این اتفاق بیفته شما قدم بزرگی برداشتید. امیدوارم این اتفاق بیفته، نه اینکه به خاطر اینکه اسمش به نام من ثبت بشه، اصلا اینطور نیست. من یک جزئی از این کل هستم و خب دغدغه‌های مشابه زیاد داریم هممون. خودم دلم می‌خواد فیلم سازی بکنم، تولید بکنم، به هر حال این ماجرا ان شاءالله یه جوری حل میشه. خیلی ممنون. برای آرزوی موفقیت می‌کنم. خیلی ممنون. مرسی. دوستان خیلی سپاسگزارم از شما که لطف کردین و با ما همراهی فرمودین. تا نیو ویوی دیگر، به امید دیدار.